رفتگان دیماه چه کسانی بودند و چرا به خیابون اومدن؟ نسبت نقش زنان به مردان تو این اعتراضات چی بود؟ چرا آمار کشته شدگان این اعتراضات اهمیت داره؟ و بالاخره پایگاه طبقاتی معترضین دیماه واقعا چی بود؟ چرا توماج صالحی ما را از شورش گرسنگان برحذر میکنه؟ اساسا حمله سلطنت طلبان به توماج صالحی برای چی بود؟ سعید قاسمی نژاد اما در مورد شورش گرسنگان چی میگه و ازش چی میفهمه؟ بالاخره رفتگان دیما رفتگان یک شورش گرسنگان بودند یا یک شورش توده ناراضی و مصادره شده توسط رضا پهلوی؟ شادی امین هستم و در برنامه ولتاژ این هفته میخوام به این سوالا پاسخ بدم. بریم سر دو اتفاق مهم که تو این هفته رخ داد. یکی پیامی بود که توماج صالحی از ایران منتشر کرد. یه تفکری سالها پیش وجود داشت که خواهان این بود که ایران تحت تحریم‌های سنگین قرار بگیره، نه تحریم‌های صرفا نظامی و امثال هم، بلکه تحریم‌هایی که باعث بشن فشار اقتصادی روی مردم انقدر زیاد بشه که به اصطلاح طغیان کنن و در نتیجه رژیم تغییر بکنه. همون تفکر امروز به شکل دیگه‌ای در اومده و خواهان اینه که زیرساخت‌های ایران نابود بشن و مردم به خاطر کمبود سوخت، قطعی آب و برق، فشارهای اقتصادی و امثال هم بیان بیرون و انقلاب کنن. من به عنوان یک مثال، من به عنوان یک نمونه، مثل خیلی از ایرانی‌های دیگه متحمل زجرهای مختلف شدم توی این سال‌ها، اما هرگز حاضر نبودم و نیستم که یک خط روی تن یک نفر بیفته تا من به اهدافم برسم. من فکر می‌کنم که قربانی کردن دیگران برای رسیدن به هدف شرافتمندانه نیست. در وهله بعد هم انقلاب‌هایی که از سر گرسنگی بودند اغلب نتیجه مثبتی نداشتند. تغییر باید همراه با آگاهی باشه تا نتیجهش مثبت و متفاوت بشه. خب ما همه اینها رو از کسان دیگه هم در ایران شنیدیم که این سیاستی که داره پیش برده میشه و به هر قیمتی و به هر هزینه‌ای به هزینه مردم میخواد به قدرت برسه، سیاست شرافتمندانه‌ای نیست. من فکر می‌کنم دقیقاً در این نکته بود که حملات به توماج شروع شد و هواداران سلطنت شروع کردن بهش حمله کردن. در حرف توماج دو کلیدواژه است که اینها رو ناراحت میکنه. یکی موضوع حمله نظامی زیرساخت‌ها و یکی هم موضوع آگاهی. یعنی میگه فقط کافی نیست مردم شوری داشته باشن و ناراضی باشن بریزن تو خیابون، باید آگاهی داشته باشن به آنچه که داره پیش برده میشه و آنچه که در آینده میخوان. این حرف ها باعث شد که به شدت علیه توماج صالحی کمپین بکنن. سلطنت طلبها اومدن در توضیح این که نه این شورش گرسنگان نبوده، فیلم آبدانان رو پخش کردن که یادتون همه ما اون موقع دیدیم، تحسین کردیم و فکر میکردیم که چقدر در واقع مبارزه‌ای که دارن میکنن، چون علیه صاحب اونجا، علیه اون مناسبات هست، در واقع دارن خشمشون رو پیاده میکنن، شعارهای علیه اون دادند و این صحنه رو میان نشون میدن و میگن که ببینید اگه ما کرامت نداشتیم، اگه گشنه بودیم این کارو نمیکردیم که حتی از این برنجا هیچ کس نبود. خب این یه ادعایی است که در واقع میخواد بگه این مردم هیچ کدوم گرسنه نبودن. من نمیدونم گرسنه ها تو این اعتراض کجا بودن؟ اون کسایی که میگیم 60% زیر فقرن تو این اعتراضات کجا بودن؟ اونا آزادی نمیخوان، اونا رفاه نمیخوان، اونا نشستن خونهشون و عقلشون نمیرسید باید بیان تو این خیابون. سر اینها بحث هست. من اگه اجازه بدین تحلیل خودم در این رابطه رو بعداً هم در رابطه با نظری که امثال سعید قاسمی نژاد از تیم رضا پهلوی و دیگران سر ترکیب طبقاتی اعتراضات دیماه دارن بحثش رو ارائه میدم. اما به این محدود نکردن خودشونه که بیان فیلم آبدانان بذارن و به توماج صالحی فوش بدن. فوش‌های شدید جنسی من جمله این برنامه رو ببینین از هواداران سلطنت، همه جا داره در دفاع از اینها لجن پراکنی میکنه و گوش بدید. میگم این روی صحبتم با این طول مجاهد مادر ثابته پدر متغیر من این فیلم رو
بارها دیدم و فکر کردم که پخشش بکنم یا نه، برای اینکه واژه‌ها و کلماتی داره توش که بسیار کریهه. تا همینجا بهتون نشون دادم و فکر می‌کنم کافیه. فحش‌های شدید جنسی است به مادر توماج، به خانواده توماج، به خودش، تهدیدهای جنسی است توش و این تنها مورد نیست، بسیار بود. همینه که میگن اتحاد الان لازمه، انقدر به هم دیگه حمله نکنید، این همه به شاهزاده حمله نکنید، این همه فلان نکنید. اساس حملهشون به مخالفانشون این شیوه بوده، فحشای جنسی و غیره. اما این آدمه نشونش دادم که فقط برگردم یکم هم تاریخش رو نشون بدیم، ببینیم این فقط جاوید شاه میگه و فقط با توماج بحث سیاسی میکنه یا با دیگران هم بحث سیاسی در خیابون میکنه. چون بالاخره پهلوی گفت همتون برین خیابونای جهان رو اشغال کنین و پرچم شیر و خورشید و غیر از اونم هیچ. این واقعا درونیش کرده. ببینید چجوری در جایی با پرچم زن زندگی آزادی در برلین برخورد میکنه و اونجا این حرفا رو میزنه. پرچم مگه دفتر نقاشیه خانوم؟ یعنی چی این مارکو زدی وسط زن زندگی آزادی مساویه با پهلوی. نه شما پرچمتون میان کنار ما اصلا دوست نداریم. اینو دیگه نیار، پرچم ما مشخصه خانوم. زن زندگی آزادی یعنی پهلوی. همین خود دوستامون پرچمی بده چپی مجاهد. آره شما به نظر من یه فیلیپس برای شرشتون پیدا کن. سیبیلات در اومد. بچه چرا اینقدر جات میزن؟ اینو پخشش میکنم. باریکلا. زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی. این بخشی از فرهنگ تیم شاهزاده است که تو خیابونای جهان داره این روزا تحت عنوان صدای مردم ایران خیابون اشغال میکنه و همه جا رو برای همه ناامن میکنه. این فضا باعث شد که توماج صالحی یک استوری بذاره و یه توییت بزنه و بگه که من منظورم از حرفایی که زدم دیماه نبود و در واقع حق همه مردم هست که برای کرامت و زندگی خودشون و غیره. یا در واقع قیام دیماه هم در همین رابطه یک قیام حقخواه بود و توضیح داد که بحث من سر اینه که مردم به سوی فقر بیشتر سوق ندین که نتیجه خوبی نخواهد داشت. خب وقتی که به این قضیه نگاه بکنیم، این عقب نشینی یا این اجباری که مجبور میکنن هر کسی رو بیاد هی توضیح بده که من چی میگم، در صورتی که در گفته اول توماج بسیار روشنه که داره راجع به چی حرف میزنه. حرفش رو به آینده است. اینکه چقدر با حرفاش موافقیم یا خیر مهم نیست، مهم اینه که اونها با هر گرایش نظری این برخورد میکنن. نقد به توماج که میگن که میگه شورش گرسنگان بوده، اون نگفته ولی وقتی این رو میگن بهش، در واقع اینه که شورش گرسنگان رو امری تحقیرآمیز میدونن. گرسنگی مردم عامل شرمه. مردم گرسنه برای اینا فاقد اهمیت. اینا نمیخوان جزو گرسنه ها باشن. اینا همشون خونه‌های مجللی دارن، همشون وضعشون خوبه و غیره. و در این حال موضوع آگاهی رو اصلا میخوان بگن یعنی چی؟ مردم بریزن تو این کافیه بگن جاوید شاه. همش هم ما داریم همین شعار رو میدیم، برای اینکه ما نمیخوایم محتوا بدیم به این جنبش. شعار جاوید شاه دوستان عزیز برای اینه که شما از یک آلترناتیوی حرف بزنید که اساسا محتواش معلوم نیست. مردم رو بیارید به خیابون بدون اینکه بگه علیه حجاب میخوام حرف بزنم، علیه بیکاری میخوام حرف بزنم، علیه زندانم میخوام حرف بزنم، علیه اعدام فرزندم میخوام. نه، همین جاوید شاه کافیه و این امکان میده که اون شاه خودش شرایط رو برای شما جاوید کنه. شما فعلا بگو جاوید شاه، به شما ربطی نداره بقیه‌اش. این اون اتفاقی است که توییت علی حسین قاضی‌زاده نشون میده که چقدر براشون گرون اومده. این آدم بی سواد که اساسا فکر نمی‌کنم با کتابخونه رابطه‌ای داشته باشه، اومده تازه برای اولین بار توصیه میکنه کتاب بخونید. البته داره طعنه میزنه به توماج. کتاب بخونید تا بفهمید که این شورش گرسنگان نبوده و اینا اومدن نام پهلوی رو صدا زدن و غیره. یعنی شما اگر گرسنه بودی اونجا بودی، اگر برای شکم بچه‌هات رفتید خیابون، اگه برای خواستای معیشتی رفتید تو خیابون، اینا حذفتون میکنن. تازه میگن فقط برای اسم پهلوی بوده. خب اجازه بدین توییت قاسمی نژاد هم ببینیم. قاسمی نژاد تو سال 22
2 بار در مورد شورش گرسنگان حرف میزنه. در توییت اولش میاد در واقع با ادبیات خودش میگه که استمرار طلبان با تحقیر از واژه شورش گرسنگان استفاده سال 22 سال اینا هم که انقدر کلمه لغو زدن تو عرصه سیاست که اصلا دیگه واقعا حتی افشاشون هم موضوعیتش از دست داده استفاده میکنن و بسیاری از دوستان برانداز نیز بهشان برمیخورد که این شورش گرسنگان نیست، همون کاری که الان رفیقاش دارن میکنن و تیمش داره میکنه و هواداراشون. میگه هر دوی این گروه اشتباه میکنن. تومار جمهوری اسلامی با مستضعفین برهم خواهد خورد. دقت که برهم خواهد پیچید، یعنی با واژه مستضعفین هم دقیقاً استفاده میکنه و میگه اینها به درستی فهمیدن که فقر و گرسنگی محصول ناگزیر این رژیم است. در واقع داره میگه فقر و گرسنگی وجود داره، این هم شورش گرسنگان این مستضعفینن که این رژیم رو خواهند انداخت. اون موقع هنوز منتظر بودن که مستضعفین بیان دنبالشون سال 22. در روز بعدش میادش مینویسه اینها وقتی برای تحقیر میگن شورش گرسنگان، دردشون اینه که محرومین برای حرفای مفت و دروغهای روشنفکرای این پخمگان خود نخمه پندار اساتید داعشگاه. ادبیات کریه رو ببینید، این یارو به عنوان محقق ارشد توی نهاد اسرائیلی کار میکرده، ببینید ادبیاتش چیه. اساتید داعشگاه، به دانشگاه میگفتن داعشگاه، الان شد دانشگاه چون از یه گوشه یه حیاتش اینا تونستن شعار مرگ بر فاسد بدن. داعشگاه راندخاران و هنربندان تره خورد نکرده و مستقیم قلب ائتلاف حجره و اوباش را هدف قرار دادن. حوزه و حجره هم که میدونین چه بازار منظورشون بود. حالا اینا هنوز دوره است که دنبال بازار نیفتاده بودن، از اعتراضاتش نمیخواستن استفاده بکنن. به هر شکل میبینیم که رژیم شورش گرسنگان بسیار مثبته. میگه اونها اصلا قرار جمهوری اسلامی رو بندازن و الی آخر. ولی این عده‌ای که میان میگن تو دیما شورش گرسنگان نبود، علتش نیست که اصلا فرقی بین شورش و خیزش و انقلاب رو میفهمن. اینا مشکلشون و ننگشون اینه که بخوان گرسنگان جزئی از این اعتراضات باشن، انگار اینا تحقیر میشن. نه، ما همه وضعمون خوب بود، فقط اومده بودیم شاهمون رو می‌خواستیم، فقط واسه شاهمون رو برگردونیم، فقط واسه ایرانمون رو پس بگیریم، اصلا ما گرسنه نیستیم، اصلا ما فلانیم. و این در حالیه که مردم عده بسیار بیشتری اتفاقا به دلیل وضعیت معیشتشون، به دلیل فقر بیشتر بفیشه پس از جنگ به مبارزه اومدن، به دلیل تنگناهای عمیق اقتصادی، به دلیل از دست دادن کارشون، به دلیل عدم امنیت مالی و به دلیل گشته موندن. کارگران بیشتری گرسنه میخوابن، کودکان بیشتری از تحصیل باز میمونن، اردوی کار ارزونتر خودش رو میفروشه و میانگین سنیش کش میاد. از اونور جوانترها باز کودکان بیشتری به اردوی کار میفرن و عده بیشتری در پیری و کهنسالی مجبورن کار بکنن تا خرجشون رو، زندگیشون رو بگذرونن. این وضعیتیه که با اون روبرو هستیم و اگه اونها شورش گرسنگان رو رد میکنن، علتش تحقیرآمیز دونستن گرسنگی و مبارزه برای معیشت بهتره و خاص رفاه اقتصادی رو مایلن از مطالبات حذف کنن و جای اون جاویدشاه بشورن. مگه نگفتن جاویدشاه همه چی داره؟ و من معتقدم شورش گرسنگان نبود، اما فجایع اقتصادی و از دست دادن هستی و امنیت اقتصادی دلیل اصلی شکل‌گیری اعتصاب بازار و سپس پیوستن مردم بیشتری با شعارها و خواسته‌های گوناگون به این مبارزه بود و کسی نمیتونه این کار بکنه که بخش زیادی، همونطور که اسماعیل بخشی هم میگه، از کارگران در این اعتراضات حضور داشتن. اینا رو در بین کشته شده‌ها میبینیم که اتفاقاً به لحاظ طبقاتی بخش زیادی از کسانی که در خیابان‌ها بودن، کسانی بودن که در این سال‌ها سفره‌های کوچکتری رو تجربه کردن و با خواسته ها و شعارهای خودشون، از اون کسانی که میگفتن مرگ بر دیکتاتور تا کسایی که گفتن نه سلطنت نه رهبری، آزادی و برابری، تا کسایی که شعار زن زندگی آزادی دادن و تا کسایی که گفتن این آخرین نبرده، همشون در بینشون به احتمال زیاد گرسنگانی وجود داشتن و اینو نمیتونیم انکار بکنیم. و آنچه که توماج صالحی در مورد آگاهی در تو انقلاب میگه، یعنی آگاهی ذهنی که بتونیم شرایط عینی و مبارزه عینی رو تحلیل بکنیم، قدم‌های بعدی رو تعیین بکنیم، بی قید و شرط جزو ضرورت‌های مبارزه ماست. به این معنی بله، شورش‌های کور شهری نمیتونه به یک انقلاب دموکراتیک با خواسته‌های انسانی منجر بشه و بتونه اهداف انقلابی جامعه رو برآورده بکنه، ولی این به این معنی نیستش که ما با شورش‌های روبرو نخواهیم بود یا این اعتراضاتی صورت میگیره هیچ ربطی به معیشت و تنگناهای عمیق اقتصادی در جامعه نداره.
حالا یه نگاهی داشته باشیم ببینیم ترکیب کشته شدگان دی ماه چه کسانی بوده. بریم سراغ انتشار یه گزارش بسیار جالبی که در مورد ترکیب و بررسی موقعیت کشته شده های دی ماه هستش و نظرات اونها با ارجاع به پیج های اینستاگرامیشون و آنچه که اونجا منتشر میکردن، کسانی که ازشون باهاشون رابطه داشتن، کامنت هایی که گذاشتن و محتوای تولید شده توسط اینها طی چندین سال. این تحقیق از سوی ابوالفضل حاجی زادگان که پژوهشگر اجتماعی هستش توی وبسایت مشق نو منتشر شده. دلیل اینکه به این گزارش میپردازم دقیقاً بحثایی در مورد آنچه که توماج صالحی گفت و بحثی که ایجاد کرد و آنچه که جریان سلطنت طلب در مقابلش گفت و چرا مهمه این بحث ها. این پژوهش حاجی زادگان با این جمله شروع میشه که برای من بسیار تاثیرگذار بود. میگه که اگر نبودم مرا در چیزهایی پیدا کنید که دوستشان داشتم. و در واقع از آن کسی که دیگر نیست ما میگردیم ببینیم چه مانده است و چه علایقی داشته. این جمله است که حسین تهرانچی تو متن معرفی پروفایل اینستاگرامش نوشته بوده. یه جوان علاقمند به موسیقی و ورزش که 31 سال بعد از به دنیا اومدنش تو 18 دی 1404 در نارمک کشته شد. این حسین تهرانچی است. تو رفتی دگر ما یکی از جانهایی که در دیما از ما گرفته شد. سینه خدا حافظ گم شد در قلبت عشق بی ثمرم. بعد از این مقدمه این گزارش به نکته مهمی اشاره کرده که ما تو تمام این ماه‌ها پس از دی ماه شاهدش بودیم، یعنی بازی با رقم کشته شدگان برای باجگیری سیاسی یا مهر مشروعیت زدن به رهبری خودخوانده و در یک کلام مصادره نام‌ها و جان‌ها و تقلیل اونها به آمار. محقق در سختی مواجهه با این سرنوشت‌ها در حین تحقیقش میگه که قرار گرفتن در معرض این تجربه دردناک میتونه به ما یادآوری کنه که یک چه عدد بزرگی است تا شدت ابتذال در مناقشه اصطلاحاً سیاسی رو که درباره تعداد جانباخته‌ها در جریانه رو بهتر درک کنیم. میگه یک عدد مهمی است، یک عدد بزرگی است، هر یک جانه. اگر باور کنیم که هر جان ارزشش در آن جامعه‌ای که زندگی میکنه، یعنی خانواده، دوستان، همکاران، همکلاسیان، همسایگان، ارزش ویژه‌ای داره و هر کسی از این جامعه ها، از این خانواده ها، از همه اینا برخورداره، یعنی ما تعداد کشته شدگان دی ماه چنین وسعتی رو در غم و اندوه به جامعه تحمیل میکنه. اگر این رو بفهمیم بعد برامون مهم میشه که بدونیم چند نفر و چه سرنوشت‌هایی به خاک و خون کشیده شد. و اینجاست که میدونیم، همه ما دیدیم چگونه این جانها به اعدادی از 3000 به 6000 به 12500 به 36500 به 40000 به 50000 به 45000 به 96000 به 100000 تغییر کردن. ببینید خود رضا پهلوی، کسی که با همه جا امکان مصاحبه داشت و حرف زدن، در این مورد چه میگه؟ Just this year, less than 2 months ago, on January 8th and 9th, more than 30,000 protesters were killed. ببینید داره صحبت از این میکنه که دقیقاً امسال در 8 و 9 ژانویه 30,000 نفر کشته شدن. سخنرانی بعدیشو ببینید. Cover of darkness and with a depravity that shocked the world. They massacred more than 40,000 Iranians. اینجا میگه در تاریکی شب در شرایطی که جهان فلان، اینا زدن 40,000 تا رو کشتن. 10,000 تا اضافه شد. بعدی ما 50,000 نفر کشته ندادیم که تنگه هرمز باز بشود. 40,000 تبدیل شد به 50,000. یعنی اینا یک انسان براشون ارزش نداره. تازه از اینم جلوتر رفتن. سعید بشیرتاش در مونیخ اومد گفت 100,000. چرا؟ چون این عددی است برای مناقشه سیاسی و چانه‌زنی در بالا. اینا جان نیستن. اینا عددی است که در اون قراردادی که قراره بذارین سهم شما رو میتونه تعیین کنه. اینجا رو ببینین، این خودوکیل خوانده هوادار سلطنت و لومپنی که در فضای سیاسی جا گرفته به خاطر دفاعش از رضا پهلوی، ببینید امروز
چی میگه راجع به تعداد کشته شده؟ شمار کشته شده های جنگ اسرائیل به 6,000 تن نرسیده. خامنه‌ای تو 2 شب 96,000 ایرانی رو به گلوله بسته. دقت کنید تعداد کشته شده های جنگ اسرائیل به 6,000 تا نرسیده. مهم نیست، شده 5,955، شده 5,000 تا، شده 4,000 تا، شده 100 تا. برای اینا مهم نیست. برای اینکه اون آمار کشته شدگان جنگ رو در نسبت با اینا، یعنی دارن مقایسه میکنن، یک بده بستونه تعداد شد 96,000 تا دقیقا. هیچ کس هم جلودارش نیست. جرأت هم دارین راجع به این حرف بزنین، تبدیل میشین به هوادار جمهوری اسلامی. چون جمهوری اسلامی این عرصه رو ایجاد کرده، آمار داد برای اولین بار از کشته شدگان یک اعتراض. از جایی که کشته بود جمهوری اسلامی آمار داد، اومد گفت یک بار 2,987 تا و یه جا گفت 3,117 تا. تغییرات آماری هم به دلیل ناشناس بودن یه سری از کشته شده و البته آمار کشته شدگان خودش رو هم درش حساب کرد. چرا به نفع جمهوری اسلامی بود آمار بده؟ دعوای آمار رو میشناسه جمهوری اسلامی، همونطور که در دوران آبان اومد آمار رسون به رویترز. دعوای آمار اینجا، ولی کسی پاش نرفت. کسی نیومد بگه بیایید ثابت کنید 50,000 تا کشته شدن. این دفعه نیروهای حقوق بشری، جریانات مدافع دموکراسی و حقوق بشر یاد گرفته بودن که بگن حتی اگر یک نفر کشته شده، یک جانی است که بی‌دفاع با گلوله جنگی در خیابان کشته شده. و تمام این جانهایی که در صحنه‌هایی مثل کهریزک، بازار رشت و در جای این کشور ما دیدیم، از کرمان و عراق و جاهای دیگه، اینها به ما نشون داد که ابعاد این جنایت بسیار وسیعه و نیاز به کار و تحقیق داره تا هر کدام از این جانها کرامت و آنچه را که براش مبارزه کرده بودن رو بتونن انعکاس بدن. و این کار وظیفه ماست و تازه آغاز شده. این تحقیق آغازی بر تحقیق در مورد تعداد کشته شدگان، چگونگی از گرفتن جانشان، کدام نهاد بوده، در کجا بوده و اینا چند سالشون بوده و با چه آرزوهایی رفتن و انسان سازی از اونها. اهمیت این گزارش در همینه که دوباره ما رو برمیگردونه که کشته شده های دیماه رو به عنوان انسان ببینیمش. آنچه که جریان سلطنت و هواداران رضا پهلوی، تبلیغات ایران اینترنشنال و من و تو در مورد کشته شدگان دیماه انجام دادن، انسانیت زدایی از اونا و تقلیلشون به آمار بود. به این گزارش یک بار شاید خیلی کوچیک تلنگری به ما میزنه که به این سرنوشت ها دقت بکنیم. ولی این ویدیوهایی که از رضا پهلوی نشون دادم و آمار بردن بالا و غیره، ببینیم این آمار از کجا اومد. کوتاه اشاره میکنم، بعدا هر کدوم از دوستان بحثی داشتن میتونیم بکنیم. بعد هیچ آماری ندارم در مورد کشته شدن. میدونم که بیشتر از هزاران نفر رو جمهوری اسلامی سلاخی کرده در بیمارستان ها، در خیابان ها، در زمانی که دستگیر شده بودن و در رها کردنشون در خیابان با زخم‌های عمیق و با جراحاتی که منجر به مرگشون شده. تو 25 ژانویه این امیر مبارز پرستا، همون کسی که در مونیخ مسئولیت اون جریان حلقه مونیخ رو داشت و میزبان رضا پهلوی بوده همه این مدت، از نزدیکانشه، در 25 ژانویه میاد با تایم مصاحبه میکنه و آمار رو 30,000 نفر عنوان میکنه. دقت کنید در زمانی است که اینترنت قطعه. 30 ژانویه خود پرستا میاد آمار رو 33,000 نفر اعلام میکنه. یعنی در فاصله 5 روز آمار خود این آقای دکتر پرستا که الان هم از اعضای یا مسئولین حزب ایران نوینه، ایشون کسیه که داره آمار میده. تو مونیخ نشسته، اینترنت ها هم قطعه، این داره آمار میده. 16,500 تا رو داد، شد 30,000 تا بدون اینکه بگه بر چه اساسی. ادعاش هم اینه که اینو از آمار کادر پزشکی که اینا باهاش در ایران ارتباط دارن دریافت میکنه. و در روز 30 ژانویه خود این آقای پرستا در مصاحبه که بعداً توسط ایرانیا هی بازپخش میشه، میگن نشریه تایم آمار رو گفت 33,000 تا، بقیه رسانه ها هم این رو بازنشرش میکنن و تبدیل میشه به یک فکت. آمار 33,000 تا است که ظرف 5 روز گفتم 3,000 تا رو موفق شدن به مورد شناسایی قرار بدن و البته در شرایطی که گفتم اینترنت هم وجود نداشته. بعداً ایران اینترنشنال در همون روز آمار کشته شده های یهو 10,000 نفر اضافه میکنه و میادش به آمار 36,500 تایی اشاره میکنه و البته اونم ادعا میکنه که با تماس با
شبکه از کادر پزشکی و از عوامل حکومتی این آمار رو به دست آورده. اینکه اینها هیچ کدوم نتونستن تا کنون به ویژه اگر چنین تعدادی کشته شده باشه بتونیم اتفاقا، برای من این رو بارها گفتم، اگر در این مملکت اینا تونستن 40,000 نفر رو بکشن و ما 40,000 خانواده معترض نداریم، این نشون میده که جمهوری اسلامی در ارعاب، در کشتن صدای مخالف، در ساکت کردن جامعه موفق بوده. من اعتقاد دارم این نیست. من اعتقاد دارم اون جامعه معترضتر از اونه که عزیزش رو بگیرن در دیما و بخش عظیمش سکوت بکنه. میتونم بپذیرم درصد این کار رو بکنه. برای همین توهین به مردم ایران هست که بگیم 100,000 نفرتون رو در 2 روز کشتن و شمایی که میلیون ها ریخته بودید تو خیابون همتون ساکت شدید و حرف بچه هاتون رو نمیزنید. از 100,000 ما فقط فلان قد تعدادشون رو میشناسیم، هزارانشون رو فقط 6,000 تاشو، 4,000 تاشو، 7,000 تاشو. و البته که کار ساده ای نیست و البته که احتیاج داره به محققینی که بتونن این کار رو بکنن، به کسانی که این ارتباطات رو داشته باشن، به تشکل‌هایی که از درون به چنین تحقیقی کمک بکنن و به دست یافتن به آمار و اسناد دستگاه اطلاعات امنیتی و انتظامی ایران. همه اینا رو ما امروز فاقدش هستیم. برای همین هیچ کسی نمیتونه به طور قطع از یک آمار دقیق کشته شدگان دیما حرف بزنه. البته رضا پهلوی در یک پادکستی با یک مصاحبه با یک آلمانی اونجا صحبت از این میکنه که تنها در تهران 36,500 نفر کشته شدن. اونا به نظر میاد که خیلی کارشون دقیقه و همه چی دارن و همه چی رو میتونن بدونن و بگن. اما برگردم به پژوهشی که گفتم. ببینید اینجا فقط چند تا نمونه از بالا بردن آمار رو در رابطه با مقاصد سیاسی دیدیم. جمهوری اسلامی هم از اونور میاره پایین و میخوان یه دعوایی دوباره سر آمار جا بندازن و بدون اینکه ما به محتوای این اعتراضات، به تداومش، به سازماندهی بهتر، به بررسی و جمع‌بندی خطاهایی که رخ داده و چگونه میشد بهتر پشتیبان این مردم بود رو به نظرم به انحراف ببره. در بین این دعوای بر سر آمارها از سوی سامانه پهلوی و جمهوری اسلامی دیدن این جانها ممکن نمیشه. آمار سایه میندازه رو زندگی ها و سرنوشت های فردی و این اتفاقا نه اینکه نبینیم، نه اینکه مهم نیست گستردگی این کشتار چقدر بوده، بسیار مهمه، ولی نباید غافل بشیم از اینکه اینها رو تبدیل به انسان‌هایی که آینده داشتن و موضوع دقیقاً همینجاست که برای آزادی، برای زندگی بهتر بری تو خیابون و کشته بشی و این رو باید میتونستیم ترسیم بکنیم و این گزارش امیدوارم که این مجال رو فراهم بکنه که بیشتر برگردیم به این زندگی‌ها و تلاش‌ها و بفهمیم که چه انگیزه و چه شوری پشت این مبارزه بوده، یا کجاها کاسیایی داشته، یا کجا دچار توهم بوده، کجا امید واهی داشته، کجا بی تجربه بوده و از فاقد رهبری یا جریانی بوده که بتونه ازش خط بگیره. در واقع این پژوهش هر فرد رو سعی میکنه در یک مجموعه آماری کوچکتر در مقابل ما قرار بده و مجالی بده برای دیدن اونها به عنوان افراد مستقل و نسبت به اینکه بپذیریم حق افراد رو برای داشتن نظریات مختلف، نه اینکه این آمار رو برای زدن چماق بر سر دیگران استفاده کنیم، مثل حزب الله‌ای که میگفتن شهید دادیم چرا حجابتو برمی‌داری، آی کشته دادیم تو دیما پس دیگه حرف نزن علی شاهزاده. این روش رو امروز این دو قطبی است که داره عمل میکنه. برای همین بسیار مهمه که صداهای این چنینی، صداهایی که من سعی کردم لااقل به سهم خودم ایجاد بکنم که آن نظریاتی که به این دو قطبی ارتجاعی که یکی در قدرت است یکی میخواهد به قدرت برسد بتونه دائم نقد بکنه و بهش بپردازه. این گزارش چند تا نکته جالب داره. یکی این که در واقع ارزش گذاری میکنه به شخصیت مستقل کشته شده و باز برگردوندن هویت انسانی به اوناست و میادش از بین یه نمونه آماری 957 نفره از معترضان و کشته شدگان دیما سال 1404 میادش اونها رو بررسی میکنه و میگه که 23% متعلق به تهران بودن. البته این به این معنی نیستش که 23% کل کشته شده ها متعلق بودن. دقت بکنید در این آمارها صحبت از کسانی
کسانی است که اینستاگرامشون باز بوده. 477 تا از اکانت‌های کاربری این افراد رو تونسته پیدا بکنه که از این تعداد 306 تاشون باز بوده. یعنی می‌بینید چقدر محدود متاسفانه نسبت به اون تعداد کشته شدگانی که بوده، ولی با این وجود ما در واقع 306 نفر رو میتونیم از زبان خودشون و در طی چند سال روند نظرات سیاسیشون رو بشناسیم. یعنی هر آماری که میاریم راجع به این آدم‌ها حرف میزنیم، اینو بس دادنش به کل جمعیت در حال حاضر نمیتونه از لحاظ من درست باشه. بشه میگه 23% این تعداد ساکن تهران بودن، باقیشون شهرستان‌های کرج، اصفهان، مشهد و رشت رو در بر میگرفتن و بعد جاهای دیگه. تو شکل 2 اگه دقت بکنید ببینید توزیع سنی کشته شده ها رو میبینیم که حدود 2/3 کشته شده ها به رده سنی 30 سال به پایین تعلق داشتن که ما متوجه میشیم که هم به لحاظ جغرافیایی بسیار گسترده است، یعنی 120 شهر رو در بر میگیره و هم میبینیم که سهم بالایی دارن جمعیت نوجوان و جوان در بین معترضین، هرچند که ما بالای 60 سال هم کشته شده داریم، اما اصل موضوع زیر 30 سال هستن کسانی که به این اعتراضات پیوستن. میگه که اکثرشون مشاغل غیر رسمی داشتن که به ترتیب میگه آرایشگرا، باریستا یا تتوکارا، فروشنده ها، تعمیرکارا، مربی‌ها، ورزشکارا و غیره بیشترین آمار رو دارن توی این افراد به لحاظ شغلشون که میتونه به جایگاه طبقاتشون خیلی کمک بکنه ما رو برسونیم. ولی از اون برم میگه که وکیل، استاد دانشگاه و سینماگر و بازیگر تئاتر و نوازنده و خواننده در بین این افراد وجود داشتن. اما بحث مهمی که تو اوج اعتراضات و قبل از بسته شدن اینترنت از سوی عده زیادی از فعالین زن توی اون دوره مطرح میشد، میگه فضای مردانه، فضای این تظاهرات توی دیما بسیار مردانه بود. وقتی میرفتیم شعارهایی در طرح مطالبات زنانه میدادیم یا شعار زن زندگی آزادی میدادیم، خیلی بهمون بد نگاه میشد یا یک گروه مردانه شروع میکردن با شعار جاوید شاه و غیره ساکت کردنش یا شروع میکردن که این آخرین نبرد پهلوی برمیگه و ما احساس ایزوله بودن میکردیم، مگه اینکه تعدادمون زیاد میشد و میتونستیم یه گوشه‌ای در واقع راه بریم شعار خودمون رو بدیم و غیره. در واقع در بعضی از تظاهرات ها این گروه ها تونستن تاثیرگذاری داشته باشن به این معنی که فضا رو مردانه بکنن. این بحث مطرح بود. این گزارش راجع به ترکیب جنسیتی کشته شدگان وقتی حرف میزنه میگه ترکیب جنسیتی کشته شدگان در سال 1401 یعنی جنبش زن زندگی آزادی 9% کشته شدگان بود و در اینجا 13% و نتیجه‌ای که میگیره که من به اون نتیجه نقد دارم این هستش که میگه که این موضوع فرضیه کاهش مشارکت زنان تو اعتراضات 1404 رو تضعیف میکنه. این غلطه، چون این آماری فقط نشون میده که جمهوری اسلامی بیرحمانه‌تر و با چشم پوشی بیشتری نسبت در حتی جنسیت تظاهر کنندگان و در عین حال در تاریکی شب هر آن کسی که در این اعتراضات بوده رو زده و اتفاقا نشان از یک کشتار وسیع‌تر، آنچه که در جنبش زن زندگی آزادی یک ترسی از در واقع فضای بین‌المللی موجود بود، در عین اینکه جنبش زن زندگی آزادی در واقع باعث میشد که اینها یک مقدار شاید در اون کشتار وسیع اونجا دست نگه داشتن و نگران بودن. این اتفاق به نظر میاد در 1404 نیفتاده، یعنی بیرحمانه تر کشتن. این نشون نمیده که در واقع به دلیل اینکه تعداد کشته شدگان زن بالا رفته پس تعداد حضورشون هم بالاتر بوده. امیدوارم چنین باشد، ولی این نتیجه‌گیری برای تحقیق علمی زودتر از موعد هست و شاید اگر 200 نفر زن در یک تظاهراتی در یک جایی حضور داشتن، اگر در دوره زن زندگی آزادی 10 نفر از اینا قربانی شدن به دلیل اینکه کلا فرضاً تعداد کشته شده در اونجا 50 تا بوده، 40 تاش مرد بوده، 10 تاش زن، این بار صدها مرد کشته شدن و مثلا 15 زن. این نشون میده که تعداد زنان بیشتری کشته شدن ضرورتاً معلوم نیست. هنوز نمیتونیم نتیجه بگیریم که تعداد زنان بیشتری هم حضور داشتن در این تظاهرات ها و این البته گفتم همچنان باعث بحث است. در البته فیلم های تظاهرات ها خیلی از اینا رو میتونیم ببینیم. اما دو نکته دیگه هستش تو این پژوهش که دوست دارم به اونم یه نگاهی بکنیم. توی شکل 4 نشون میده که کدوم صفحات اینستاگرامی مرجعیت و مقبولیت بیشتری بین صفحات اینستاگرامی که کشته شدگان دیمای 1404 دنبالشون میکردن، فالوورشون بودن، کیا بودن. اینجا ما میبینیم که حدود
که 77 اسم رو اینجا میبینیم. اگه این بخش رو نگاه بکنیم، همونطور که پژوهشگر میگه، بیشترشون نشون میده که اینها طرفدار چهره‌هایی هستن که مردانه‌اند، مرد قوی و مبارز و قابل اتکا رو نشون میدن، اینا رو به عنوان وطن پرست میشناسن و در تصویری که اینجا پژوهشگر نشون میده میبینیم اونها دست بالا رو دارن. در واقع در مقایسه این تصاویر و صفحاتی که اینا دنبال میکردن میرسه به این که رضا پهلوی، علی کریمی، علی دایی، رسول خادم، رضا علیپور، محمد رضا شایع، آیسان اسلامی، توماج صالحی، شاهین نجفی، بهروز وثوقی، علی سورنا و حتی چهرهایی که به لحاظ سیاسی محافظه‌کار و حتی بخشن مدافع جمهوری اسلامی هستند، مثل هادی چوپان، بدنسازی که چند مدال جهانی و مدال المپیک آورده که حالا ببینیدش. این یه نمونه از کسایی است که این آدما دنبالشون میکردن. یعنی اگر رضا پهلوی هم دنبال میکنن به این معنی نیست که خیلی انتخاب شده الان، و دنبال کردن این آدم‌ها بدون اینکه بدونیم به چه دلیل توی اون فضایی که به هر شکل فضای مجازی که از تنها راه‌های ارتباطی و کسب اطلاعات هست و غیره و معنادار هست از یک جنبه. در عین حال اگه نگاه بکنیم به این لیست، بعد از رضا پهلوی درست علی کریمیه. اینه که میگن آهای کسی رو نداریم، به نظر میاد چرا اگه به این کسایی که اینا فالو میکردن بخوایم اقتدا بکنیم، هستن، زیاد هستن از این مردایی که میان اقتدار نشون میدن، مردانه‌ان، ادعای وطن پرستی میکنن و به نظر میاد که همونطور که در سطح جهان شاهدش هستیم، بعضی یادتون رفته تتلو چقدر هوادار داشت، وقتی میگیم اینا رو دنبال میکنن، الان میان هواداری رضا پهلوی میگن اولیش رضا پهلوی، اولیش شاهزاده است. صبر کنین بابا، اولی شاهزاده است که همش هم داره تو ایران اینترنشنال از شاهزاده‌تون حرف میزنه. بذار الان بره همش از علی کریمی حرف بزنه، تعداد اون میره بالا. بره از علی دایی حرف بزنه، از صبح تا شب، بعد ملت میرن دنبالش میکنن. اما واقعیت اینه که این ترکیب یک ترکیب بسیار در جنبه‌های بسیار غیر سیاسی است. این افراد به دلیل ورزشکار بودنشون، خواننده بودنشون، هنرمند بودنشون یا هر شغل دیگه‌ای که داشتن و یا هنرپیشه بودنشون مورد استقبال جامعه هستن، سلبریتی محسوب میشن. و چرا رضا پهلوی پسر شاه سابق در این جرگه نباشه؟ ولی یکم بریم جلوتر، حسن یزدانی هم که کشتیگیر برنده المپیکه، اونم جزو کسایی است که یکی از بالاترین تعداد رو داشته که دنبالش میکردن و در عین حال خیلی هم جوونها او رو دنبال میکردن. ببینیم او کیست. نیت کرده بودم که مدالایی که گرفتم و به موزه آستان قدس تقدیم کنم، نصب کرده بودم و اومدم امروز هم این مدال رو تقدیم آستان قدس کنم. نشون میده که دنبال کردن اینا به دلیل صرفا نظرات سیاسیشون نمیتونه باشه، چون اینها برخن در قطب‌های خیلی متفاوتی ایستادن و ما نمیدونیم که چند درصد آدم‌ها کدوم یکی از اینها رو دقیقاً و به چه دلیلی دنبال میکردن. ولی این یه واقعیتی رو نشون میده. از بین 77 یا 78 اینفلوئنسر داخل و خارجی که بیشترین فالوور رو در بین کشته شدگان داشتن، در بین اون آمار 306 تایی که باز پیجاشون، دوستان عزیز اینو بس ندین به کل کشته شده های دیما، و در بین اونها این پژوهش میگه که از بین 77 یا 78 اینفلوئنسری که دنبال میشدن 7 تا زن فقط وجود داره و جالب یاسمین پهلوی توش نیست. واقعا خیلی منو به فکر واداشت. ولی بقیهشون هنرپیشه ها یا اینفلوئنسرایی هستن که در اینستاگرام فعال هستن غالبا. و من اینجا میخوام بگم که در این تحقیق فالو کردن کسی رو با مرجع قرار دادن اون یکی کردن به نظرم غلطه در این تحقیق و قابل نقد هستش. درم خود یه نمونه رو که خودم قبل از کشته شدنش فالوش میکردم از بچهای ایران رو و خیلی هم دوستش داشتم و روحیش رو بسیار میپسندیدم و معتقد بودم آنچه که داره در اینستاگرام انجام میده یک تحول فکری بین در محیط زندگیش و فالووراش میتونه استفاده کنه رو ازش نقل قول بیارم. روزیتا رخزاده است که اولین مکانیک زن مرسدس بنز هست در ایران. روزیتا رو با هم یه آشنا بشیم باش. من مکانیکم، یه دختر مکانیک، اینجا هم گاراژ منه. الان یه چند سالی هست که وارد دنیای سخت پیچ و مهره شدم، دنیایی که همیشه به اسم مردا برچسب خورده. اما من و یه تعداد انگشت شماری از همجنسام ثابت کردیم که این دنیا مال همه است.
حتی اگه به مزاق خیلی خوش نیامده باشه. این روزیتا بود، روزیتا که در اعتراضات دیماه کشته شد. او میگفت در یکی از پست‌های اینستاگرامیش میگه ما یک شانس برای زندگی داشتیم و شدیم زنی در خاورمیانه. سعادتمندانه نبود ولی جسورانه بود و میدونه که به دنیا آمدن تو اون منطقه و تو اون کشور و زیر چنین نظام‌هایی یک جنگ دائمه برای یک زن و روزیتا این جنگ رو پیش برد و در آخر کشته شد. روزیتا به کدوم یکی از این صفحات اینستاگرامی که اسم بردیم زندگیش مربوطه؟ کدوم یکی از اون آدما، از آیسان اسلامی تا علی کریمی و علی دایی و بقیهشون، شاهین نجفی و توماج صالحی و بقیه اون مردانی که دنبالشون میکردن این کشته شد، کدومشون زندگی روزیتا رو کرده بود؟ کدومشون میفهمید که چطوری زن زندگی آزادی روزیتا رو یک قدم به آینده‌ای که آرزوشو میکرد نزدیک کرده بود؟ برای همینه که این تحقیقات خیلی عالیه. فقط با حواسمون باشه که ما نیاز داریم عده بیشتری از این کشته شدگان رو بشناسیم و انسان زدایی که ازشون شده رو باهاش مقابله بکنیم. و یه نقل قولی در همین مسیر میخوام از زهرا آزادپور بگم که با کار کردن توی کارگاه جوشکاری و رانندگی تاکسی اینترنتی تونسته بود بازیکن لیگ 1 فوتبال باقی بمونه با زحمت خودش. او با انتشار عکسی از خودش تو کمپ تیم‌های ملی ایران نوشته بود اگه خسته‌ای با تمام خستگیت انجامش بده و خودش اینجوری زندگی میکرد. زندگی زهرا آزادپور چه ربطی به زندگی کسانی که حتی زنانی که صفحاتشون توسط اینا فالو می شده مثل نور پهلوی، زندگی اینا چه ربطی داره واقعا؟ یک رابطه سلبریتی است با کسانی که ممکنه زندگی اینها رو تحسین بکنن، زندگی آیسان اسلامی و یا وقتشون رو باش پر بکنن. اینجاست که اهمیت شبکه‌های اجتماعی، اهمیت افرادی که صاحب صدا هستن در این فضاها مهمتر و مهمتر میشه. نقدی که من فکر می‌کنم باز دوباره میشه به گوشه دیگه از این گزارش هست وقتی که میگه که فرهنگ هواداری، یعنی دنبال کردن آدم‌ها در اینستاگرام و غیره، اینجوری نیستش که این اینفلوئنسرها یا این افراد باشن که روی هوادارشون تاثیر میذارن، بلکه به صورت پایین به بالاست. به خصوص در مسائل سیاسی و غیره من معتقدم این قضیه به این شکل نمیتونه مطلق گفته بشه. ما در مورد مثلا گلشیفته فرانی دیدیم به محض اینکه شروع شد ریزش‌های فالووراش اومد و عذرخواهی کرد، یا کسای دیگه مراقبن که فالووراشون ریزش نکنه و حواسشون به نظرات اونها هست، ولی در بسیاری از موارد اساسا ما با این وضعیت روبرو نیستیم. یعنی چطوری شما می‌خواید بگین رضا پهلوی مواظبه ببینه فالووراش چی میگن بعد بر اساس اون عمل بکنه؟ رضا پهلوی قطعا یه رابطه دو طرفه با فالووراش برقرار میکنه، میبینه اونا لومپنن اینم اونوری‌تر میشه، میبینه اونا خوششون میاد اینم اونوری‌تر میشه، میبینه با پرچم اسرائیل میرن اینم. اما این به این معنی نیست که اون از اول نمیخواسته، آغازگرش اوست و بعد از همه پیام مثبت یا منفی رو دریافت میکنن. برای همینه که من فکر نمیکنم آیسان اسلامی مثلا بیاد از هوادارش یا آیسان اسلامی داره یک روش و نگاه به جامعه رو دائم تبلیغ میکنه، بسیار ضد زن هست، بسیار حتی خرافات رو تبلیغ میکنه، بسیار فرهنگ مرد سالانه رو داره توی جامعه. البته خیلی هم زن‌ها هستن دنبالش میکنن و غیره، و به همین دلیل فکر نمیکنم که اینا به دلیل اتفاقا شهرت و نفوذی که روی فالووراشون دارن برعکس باشه که از اونا دستور گرفته باشن. میخوام بگم فضای مسلط توی فضای رسانه‌ای که اینا دنبال میکردن فضای به شدت مردانه‌ایه. شکل‌گیری نظام فکری مردانه و تأخیر آگاهی سیاسی رو توش میبینیم. تو خیلی از اینا وقتی علی کریمی میاد میگه مادرتون، اون یکی میاد میگه هر کی گفت دموکراسی بگو جاوید شاه، اینا فالووراشون همینو یاد میگیرن، همین رفتار رو میکنن. یعنی یه نگاهیه که ناآگاهی رو فضیلت میدونه. داش من کتاب نخوندم اما این آیسان اسلامی و همساله‌ها اینجوری حرف میزنن دیگه. باشه که رضا پهلوی آیسان اسلامی به عنوان نفر دوم و بعد علی کریمی بیشترین آمار مرجعیت رو داشتن و بعدش علی دایی و
شبکه ایران اینترنشنال و بعدم من تو، یعنی شبکه ایران اینترنشنال از علی دایی و آیسان اسلامی عقب‌تر بوده میزان رجوع این افراد بهشون. در مجموع میخوام بگم میگه که از هر 7 معترض کشته شده تو دی ماه 1404 3 نفرشون اکانت رضا پهلوی، یعنی دنبال میکردن، یعنی کمتر از نیمی از اونها. باز هم گفتم این به این معنی نیستش که چه بین اون 4 نفر کسایی نباشن که طرفدار رضا پهلوی باشن، چه بین این 3 نفر کسایی نباشن که فقط فالو کردن به دلیل علاقهشون به کسب اطلاعات از این صفحه. کار جالب دیگه ای که کرده به نظر من جالبه اینه که 7926 تا پست اینستاگرامی این افراد اومده از سال 93 تا دی ماه 1404 بررسی کرده و در اینجا میگه که موضوعاتی که بهش میپردازن که قبلا سبک زندگی بوده و معرفی کسب و کارشون و غیره خیلی وقت سیاسی تر میشه بین سال 1398 تا 1401 و نشون میده که دائم دارن به مسائل اجتماعی بیشتر میپردازن. ما توی این تصویر اینو میبینیم که چگونه از سال 93 سهم در واقع پست‌های مثبت کاهش پیدا میکنه. قبلا سهم پست‌های مثبت یه چیزی هست که 68% پستاشون بوده، این کم کم کاهش پیدا میکنه و پست‌هایی که بیشتر ناراضی‌ان و به یک اصطلاحی منفی در مورد شرایطشون حرف میزنن رو میبینیم. در عین حال پست‌هایی افزایش پیدا میکنه که در مورد تاب‌آوری، امیدواری و این به طور مشهودی این پست‌ها رو به افزایش بوده و در این حال میگه پست‌های با احساس خوشحالی با شیب تندی کاهش پیدا کرده از این تاریخ به بعد و نارضایتی تغییرخواهانه رو میگه که تا مثل سال 1404 از 98 دائم رو به رشد بوده، یعنی گفتن این دیگه این زندگی این شکلی ممکن نیست. روند تغییر سهم نسبی این احساس‌ها به نظر من مهمه، یعنی باید آویزه گوشمون کنیم که یه یافته پژوهشی طولی که از سال 98 تا کنون بر روی صفحه‌های پرمخاطب ایرانی تو اینستاگرام انجام میده نشون میده که تو 2 سال گذشته مروجان ایده تاب‌آوری در حوزه‌های غیر سیاسی هم به طور مشهودی رشد کردن. خودش میگه که اینا مروجان متن‌های انگیزشی هستن، از اینا دیدی صبح پا شدی برو جلو آینه بزن رو شونت و امیدواری به همه اینو بفرست نمیدونم. و رپرها خیلی رشد کرده. مهمترین موضوع دقیقاً همینه، یعنی در وضعیت‌های دشوار تاب آوردن، امیدوار کردن مردم و از ادامه مبارزه حرف زدن بسیار مهمه و اونا اینو گرفتن و دائم با این پیوستن و پیوستگی به خودشون رو تجویز میکنن. یعنی مردم نیاز به تزریق امید داشتن، اینا تونستن این کارو بکنن و اینا فالوورشون شدن. موضوع نشون دادن راه و اینکه بگه امید داشته باشین ما میریم این کارو میکنیم و آینده کوتاه مدتی رو بهشون نشون دادن، موضوعی است که اینا تونستن ازش استفاده بکنن با موفقیت و مردم رو با یک توهم یا فروش خوشبختی فوری، عیدی که با عزیزانمون جشن میگیریم، سفری که در راه و دارم چمدونمو میبندم بیام پیشتون، در واقع این فضا رو ما میبینیم توی شبکه‌های اجتماعی هم. یعنی واقعا امید پیدا کردن که به زودی بدون سازماندهی این رهبری میاد و انجام میده. این روحیه است که در بین از این بسیاری از اینها بوده و متاسفانه ما امروز میدونیم که بالعکس این تصوری که بوده چقدر متاسفانه چنان جمهوری اسلامی سر کار هست و اتفاقی که افتاده این جانها هستن که از بین رفتن. و خیلی مهمه که به این قضیه اشاره بکنیم، دقت بکنیم که بسیاری از این رپرهای ایرانی تو خارج از ایران همشون خواننده درباری هستن، عامل تحمیق هستن، عامل فروختن این رویا هستن و اتفاقا به این فضا دقت بکنیم. همه کسایی که دلشون برای دموکراسی در ایران و پایان دادن به این وضع میتپه باید حواسشون به این روحیات مردم و به آنچه که لازمه باشون بیان بشه بیشتر دقت بکنیم و الا بار دیگه ما هممون در پیچ بعدی هم نظاره‌گر حوادث، تحلیلگران پس و اتفاق خواهیم بود و نه پیشوان نظریه پرداز و راهنمایان مسیر. بعد آخر این تحقیق نتیجه میگیره که در چنین بستریه که بعضی از جریان‌های سیاسی تبدیل به صاحبان سرمایه‌های نمادین یک جنبش میشن، مثل جنبش سبز یک سری صاحبش شدن، برخی دیگه سرمایه‌های نمادین جنبش زن زندگی آزادی رو تصاحب میکنند و گروهی دیگر تبدیل به سخنگویان انحصاری اعتراضات دی ماه 1404 میشن. اما در لایه‌های پایین و در بین غیر حرفه‌ای‌ها آنچه موضوعیت بیشتری داره مقاومت و مبارزه در برابر شکل‌های مختلف تحقیر، همونطور که اعتراضات
اعتراضات 1401 رو نمیشه به واکنش هیجانی نسبت به یک اتفاق فروکاست، اعتراضات 1404 رو هم نمیتونیم به پذیرش ساده انگارانه یک فراخوان تقلیل بدیم. بسیار مهمه، درست میگه، امری که ما هممون میدونیم، ولی داره این تاریخی که هنوز چند ماهی ازش بیشتر نگذشته جعل میشه. دائم صحبت از اینه که میلیون‌ها اومدن به فراخوان شاهزاده تو خیابون، داره میگه که این اعتراضات رو به این فراخوان تقلیل ندهیم و مهمتر از همه اجازه ندیم که این جانهایی که برای آزادی به خیابون رفتن و برای زندگی بهتر و رفاه و عدالت اجتماعی به خیابان رفتن چماقی در دست کسانی بشن که قصد خفه کردن دیگران دارن. میگن شهید دادیم، میگن کشته دادیم، میگن رفراندوم تو خیابونای ایران شد، همه شاهو خواستن. دیگه حرف نزنین، به این خواسته احترام بذارین، به خواسته مردم احترام بذارین، صدای مردم باشین، بگین شاهزاده. و همه اینها مثل این مصاحبه‌ای که مسیح علی نژاد با فرداد فرهزاد داشت تبلیغ این بود که همه میبایست امروز تمکین بکنیم، همه بریم پشت شاهزاده چون او رو صدا کردن. اعلام میکنن اسمی رو که مردم در خیابان‌ها فریاد زدن اسم شاهزاده رضا پهلوی بوده. خب من چیکار کنم الان؟ چی؟ من دارم همین رو تکرار میکنم دیگه، چیکار باید بکنم؟ میری جلو حالا. من تسلیم صدای مردمی هستم که هر کسی رو صدا کردن. گفتم آقای پهلوی رو صدا کردن. این تحقیق رو توصیه میکنم حتما بخونیدش و بهش فکر بکنید، نقد بکنید یا خودتون هر جایی که میتونین زندگی، نگاه ها و انگیزه های این آدم ها رو در بیارین، پایگاه طبقاتیشون رو. امیدوارم ما بیشتر با روایت های کشته شدگان و خانواده هاشون، آرزوهایی که داشتن و تغییراتی که تو این دوره تجربه کردن بیشتر بشنویم و ببینیم. ممنون ازتون که این برنامه رو تا اینجا دنبال کردین و وقتتون رو گذاشتین برای اینکه بتونیم با هم تبادل فکری داشته باشیم. این فقط زمانی میسره که شما هم پیغامتون و کامنتتون رو برای من بنویسین. با لایک کردن این برنامه و ارسالش برای بقیه باعث بشین این صدا بیشتر شنیده بشه. لینک برنامه رو برای دوستان و گروه‌های خانوادگی بفرستید. به خصوص آدرس پخش ماهواره‌ای برنامه رو برای دوستانتون در ایران، مادامی که هنوز اینترنت هست، بفرستین که بتونن اگه دوست داشتن در آینده از برنامه ماهواره‌ای در زمان قطعی احتمالی اینترنت استفاده بکنن. اما برای این پخش ماهواره‌ای نیاز به کمک و حمایت مالی شماست. برای همین خواهش می‌کنم کسایی که دوست دارن و دلشون میخواد و امکانش رو دارن اون دکمه جوین رو بزنن یا از طریق پیپل هر چقدر که دوست دارن برای این امر کمک بکنن. پیش هم از همه شما سپاسگزارم و مهمتر از همه مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.